با نام خدا. سلام دوستان عزیز، من حکیمی هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نوبتی دیگری ما. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید. پیش از همه صحت و سلامت و دور از تشویش‌های روزگار. دوستان عزیز، امروز برنامه ما برنامه تفریحی، ورزشی، سیاحی و توریستی می باشد و چنانچه میدونید در فرانسه تعطیلی تابستانی کودکان ادامه دارد و ما نصیب باشه این شام یعنی این بیگه میریم به یکی از شهرهای بازی یا که چی میگم جایی که مثلا جاهای کاروسل یا نمیفهم جایی که هم برای بازی کودکانه اصلا بسیار ساخته شده است و چی میگن شهری بازی سیار، یعنی در هر شهر 10 روز 15 روز چی میگن مهمان میکنه و 10 15 روز اونجا فعالیت میکنه و با میره دیگه شهر. و هم خودی ما نصیب باشه این شام یا این بیگه تصمیم گرفتیم بریم کودکانه همون طرف ببریم و ببینیم که در اونجا چه چیزا هست. بحر تماشا، بحر نوار، بحر شما انشالله با نوار میکشیم و پیشکش میکنیم. و دوستان گفتن نماند که در برنامه ها ما شاید در همه برنامه ها گپ میزنم، اما به سبب هایی که مثلا اونجا کاروسل موسیقی خوش داره و سبب های مثلا حق مؤلفی مثلا یوتیوب بعضی برنامه ها را محکم میکنه یا که مثلا چیزا محکم میکنه. ما اگر میگه که موزیک باشه آواز هم بکشیم دیگه، اگر موزیک خودمون نمیگیم، اگر ببینیم که مثلا اگر اونجا موزیک نیست گپ بزنیم ان شاء الله. دیگه ما را همراه باشید دیگه دوستان عزیز، به برنامه ما سر بزنید، به کانال ما چی میگن ابونه شوید، به کانال ما سابسکرایب کنید، کامنتار بنویسید، تبلیغ کنید و به دوستان خود بفرستید و منتظر باشین. ان شاء الله ما شام یا این شام میریم به طرف شهری بازی ها. دیگه فعلا خدا نگهدار. رفتیم با هم این شب این برنامه را تماشا میکنیم. ایش نه یورو بدای، نه یورو بدای. همه بلندترش همیای. او دمورا بینه پشت به تو 60 متر بلندیش. بچه من میده خیلی اینجا ای 5 ساله بالا میمان دوستان ای چی
چی میگن دایی؟ هشت‌پاه چیه؟ چی میگن خدمت؟ کاروسل هشت‌پاه سر کردن چی شو؟ کاروسلش تا خودم سر شد واسینا ترسید از چی؟ واسینا
میکنم.